وقتی بابا بهت گفت اجازه نداری جایی بری، باز چطور جرأت کردی و پات از اینجا بیرون؟ اون هیچ تقصیری نداره. با عزت و احترام تو اصلا مگه میدونی عزت چی هست؟ این دختر حسابی از محبت ما سوء استفاده کرده. از امشب دیگه هیچ آزادی نداره. سبا پاشو از خونه بیرون نمیذاره. की गली में मर जाना इश्क है, पल में बना दे जो दीवाना इश्क है। प्रेम करत ना नैनों को दीजो, नैन जुड़त है خودم خیلی خوب میدونم که باید چه درسایی رو به این جور دخترا بدم. تو چی فکر کردی؟ که قبول میکنم این دختر با این ریختش عروس من بشه؟ آره؟ چقدر میخوای از زندگی شروین من بری بیرون؟ ها بگو چقدر؟ عشق بس عشق है कोई भी नहीं शर्त वफा, इश्क बस इश्क है कोई भी नहीं शर्त वफा, एक दीवानगी रग रग में जुनूं जलता हुआ, दिल बुझे या के जले कोई मिले या ना मिले, फैसला आप ही करता है कह इश्क खुदा, समझो नहीं के अफसाना इश्क है, जान को यही तो नजराना इश्क है, यार की गली में मर जाना इश्क है, पल में बना दे जो दीवाना इश्क है, यार की गली में मर जाना इश्क है, पल में बना दे जो दीवाना इश्क है। وقتی بابا بهت گفت اجازه نداری جایی بری، باز چطور جرأت کردی و پات از اینجا بیرون گذاشتی؟ این تقصیری نداره. تقصیر منه. من اونو به زور بردمش. از تویی که خواهر منو یاغی کردی؟ آره؟ من و آیسان همو دوست داریم. خیلی زود با خانوادم میایم. خوب گوش کن، دلتو خوش نکن که بذاریم باهات ازدواج بکنه. اگرم دلت به حال خودت میسوزه، خیلی ساکت و آروم از اینجا گم شو. آقا خواهش میکنم منو تنبیه کنید، اون مقصر نیست. اون هیچ تقصیری نداره. با عزت و احترام تو اصلا مگه میدونی عزت چی هست؟
به ذهنتم خطور نکنه که دخترم هیچ وقت پاشو بذاره تو زندگی تو. حامد، همه رو از اینجا جمع کن و ببر. اینو هم ببر. فکر نکنید که من حاضر میشم با هر دختری عقد کنم. تو ببند شد. قبل از اینکه یک کلمه دیگه از دخترم صحبت کنی اول فکر خودم هم علاقه‌ای ندارم از دخترتون حرف بزنم. اصلا از خود دخترتون بپرسید که باش حرف زدم. خودم هم علاقه‌ای ندارم از دخترتون حرف بزنم. اصلا از خود دخترتون بپرسید که باش حرف زدم. این دختر حسابی از محبت ما سوء استفاده کرده.
از امشب دیگه هیچ آزادی نداره. سبا پاشو از خونه بیرون نمیذاره. زود به مریم بگو بیاد، برای که میخوام این دختر هر چه سریعتر از این خونه بره سر زندگیش. دیگه بیشتر از این نمیخوام بحثی بشه. حرفمو زدم، همین که گفتم. به شروین زنگ بزن، بهشم بگو همین الان پاشه بیاد خونه و همه سوالای منو جواب بده. خب گوشیشو جواب نمیده دیگه. معلومه نمیخواد با همون حرف بزنه. هیچ وقت فکرشم نمیکردم اون پسر دست دختره رو بگیره و بیاره جلوی همه نشونش بده. چطور فکرشو نمیکردی مامان ها؟ وقتی اخلاقشو میدونی چه آدم لجبازیه. باید به حرفش گوش میدادی، باید حرفشو جدی میگرفتی. حالا دیدی چه آبرویی ازمون برد؟ دیدی اونجا چجوری سنگ رو یخمون کرد؟ اگه اون لجبازه، منم مادر اونم. هیچ وقت به خاطر این نفهمی نمیتونم ببخشمش. نه به فکر آبروی مادرش بود، نه اون دختره بدبخت نیلو. آره این درسته، اون اونجا لجبازه، اینجا شما لجبازی. این وسط کی موند؟ من. یکی بیاد بهم بگه تو این برنامه اشتباهی من و نیروانا چیه آخه؟ خاله و شوهر خاله که عصبانی بودن، دیگه قبول میکنن؟ منم از همین ناراحتم که نشد تو و نیروانا عقد بکنی. هیچ وقتم شروینو به خاطر آبروریزی جلوی فرح و نصیر نمیبخشمش. هیچ وقت تا آخر عمر، هیچ وقت تا عمر دارم نمیبخشمش. تو بازم هی بهش زنگ بزن، به محض اینکه جواب داد بهش بگو زود بیاد خونه. الو آیسان، چطوری؟ نیلو، چرا به من زنگ زدی؟ چه بدی بهت کرده بودم که این کارو با هم کردی؟ باید به خدا جواب پس بدی. واسه چی جواب پس بدم؟ مگه بهت قولی دادم، باهات حرفی زدم؟ این مشکلات همش به خاطر ذهن خودته. من هیچ تقصیری ندارم. شروین، تو که میدونستی من از بچگیم فقط به تو فکر میکردم. همیشه عروس شده بودم و منتظر تو نشسته بودم و تو با یکی دیگه اومدی. خوب شد همین اول ذاتشو شناختیم. من خودم میرم فوراً به سبا میگم کنسله. یه دختر خیلی خوبم برای تو پیدا میکنم. دیگه نمیخواد دنبال دختر دیگه ای بگردین. اگه بخوام ازدواج کنم فقط آیسانو میگیرم. شما یه کاری کن، با خاله و عمو حرف بزنین و یه تاریخو مشخص کنین. عارف، جلوی این همه آدم خودشو نشون داد و با اون برگشت، ولی بازم تو نمیخوای قبول کنی که... بله بازم. حالا مگه چی داره این آیسان؟ خب قبول دارم که خوشگله. تو نگاه اولم که دیدمش گفتم باید عروس من بشه، ولی این اتفاقایی که افتاده رو نمیتونیم تحملشون کنیم. یه دختر خیلی خوشگل‌تر از اون برات پیدا میکنم پسرم. ببینید بقیه هرچی خوشگل‌ترم باشن بازم به اون نمیرسن. تو چت شده عارف؟ هنوز هیچی نشده، جلوی همه همچین آبروریزی کرده، ولی بازم تو تصمیم... ببینید برای من هیچ اهمیتی نداره که چند نفر اونجا بودن، ولی برام اهمیت داره که بتونم اونو به دستش بیارم. ببین مامان، شما اگه بیشتر از خوشبختی پسرت به فکر آبروتی پس باشه. این قضیه رو تمومش کن، جمعش کن. قرار به ازدواج من باشه فقط با آیسانه، نه هیچ کس دیگه. عارف، یعنی اینقدر آیسانو میخوای تو ها؟ این اولین باره که پسرتون تو زندگیش اینقدر از یه دختر خوشش اومده. مامان درکم کن. میخوام به دستش بیارم مامان. من مطمئنم همونطوری که یه عمر همه حرفامو گوش دادین به این یکی هم گوش میدین. مامان خواهش میکنم. راستشو بخوای منم همین که آیسانو دیدم خیلی ازش خوشم اومد.
همون موقع هم به خودم گفتم باید زن تو بشه. اما اگر نیارین یه کاری کنین، برید پیش خاله و عمو باشون حرف بزنین. با این شرایطی که پیش اومده اونا خودشون راضی میشن آیسان رو شوهر بدن. شما برو پیششون حرف بزن، تاریخو بذار، کافیه. باشه، اگه تو اینطوری خوشحال میشی منم خب همین کارو میکنم. الان خوشحالی؟ باشه دیگه استراحت کن، منم میرم بخوابم. شب بخیر. شب بخیر. شروینم گذاشت همین امروز این گندو به بار آورد. بابا تو نمیخوای عقد کنی خب نکن، ولی سر عقد من خفه شدی که. ولی نه خیر، نه خودش عقد کرد نگذاشت من برم. از یه طرف گیر دعوای مامان شروین افتادم، اینم از این. نیروانا جواب نمیده. این وسط کی مونده؟ من. الو نیروانا؟ واسه چی هی به هم زنگ میزنی؟ نیروانا ببین چی میگم. برای چی جواب منو نمیدی؟ مگه دیگه چیزی هم مونده که بخوام جواب تو بدم؟ نیروانا چرا با هم اینجوری حرف میزنی؟ مگه من چی کار کردم؟ تو چی کار نکردی؟ مگه نمیدونستی شروین یکی دیگر رو دوست داره و با نیلو نمیخواد عقد کنه؟ ولی بازم به من نگفتی. آخه مامانم بهم گفت نگم. پس اگه تو اینقدر بدشننه هستی پس چرا به من زنگ میزنی؟ تو هم خل شد یا نیروانا؟ فقط میخواستم بپرسم برای چی اینقدر از من ناراحتی؟ یعنی ناراحت نباشم؟ برای داشتن همچین حماقتی بهت جایزه بدم؟ چه حماقتی؟ تو از همه چی خبر داشتی ولی نگفتی رضا. اگه بهم میگفتی که نیلو و شروین قرار نیست عقد کنن، حداقل برنامه میریختیم عقد خودمون رو انجام میدادیم. یه کلام بهم میگفتی. خدایی این حرفت درسته. حالا بشین و ماتم بگیر. بابا به هممون گفته که هیچ کدوم از دختراشو دیگه قرار نیست به اون خانواده بده. نه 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 نیروانا، این که خیلی بد میشه. خودت این درد سر رو درست کردی. اگه به هم میگفتی بالاخره یه راهی براش پیدا میکردم. خداییش من یکی هم مغز خر خوردم. نباید ازت مخفی میکردم. حالا بشین بر دل خاله جان. تو اصلا میدونی چقدر برای نیلو ناراحتی؟ نیلو خواهر منه. بعد شروین اون دختره رو با خودش آورده، اونم جلوی نیلو، اون دختره بی سر و پا رو. یه چیزی رو یادت باشه رضا، هیچ وقت این قضیه رو یادم نمیره. هیچ وقت یادم نمیره. یه چیزی رو بگو ببینم، برای چی به جای اینکه به من زنگ بزنی نمیری از داداشت بپرسی؟ یقشو بگیر و ازش بپرس که وقتی تو خونه ی عروسی دست یکی دیگر رو میگیره و با خودش میاره میخواسته تقاص چی رو پس بگیره؟ نیلو خواهر منه و توهین به اون توهین به منه، میفهمی؟ منم نمیتونم با خانواده وصلت کنم که اینقدر بینشون بی احترامی وجود داره چون داداشت به خواهرم توهین بدی کرده. باشه حالا ببین چی میگم، خواهشاً قطع نکن. نیروانا نیروانا درست میگه. شروین به خاطر خوشبختی خودش به زندگی هممون گند زده. خوب گوش کن، دلتو خوش نکن که بذاریم باهات ازدواج بکنیم. اگرم دلت به حال خودت میسوزه خیلی ساکت ها از اینجا گم شو. تو اصلا مگه میدونی ازت چی هست؟
به ذهنتم خطور نکنه که دخترم هیچ وقت پاشو بذاره توی زندگی تو. دم خروس بالاخره بیرون زد. پس این همون قضیه ای بود که از من مخفیش میکردی. ولی آخرش جلوی همه آبروریزی شد. تو هیچی نخوردی لیلا؟ به مامان بگم؟ مثلا پاتختیمون بود. چقدر برنامه ریخته بودم. اون برنامه‌ای که برای کلیپ داشتم، اون ویدیو پروژکتوری که سفارش داده بودم، نوازندگی برای دختر خاله ها، برنامه رقصشون، همش همونطور بود. همه رو ول کردیم و همه رفتن و ما اومدیم اینجا. متاسفم اگه سر این ماجراها اذیت شدی. فقط همینو داری بگی؟ اذیت؟ این چیزا تو زندگی فقط یه بار اتفاق میفته. خواهرت همه برنامه هاشو گذاشته بود که وسط مراسم ما انجامشون بده. نمیتونست بذاره بعد از مراسم ما فرار کنه. ببین لیلا، من قبول دارم که اون با تو هم درست رفتار نکرده. قبول داشتن تو چه فایده‌ای داره؟ میتونی رویاهامو به هم برگردونی؟ میتونی رویاهایی که نصف کارمون رو کامل کنی؟ برای اتفاقی که افتاده نمیتونم کاری بکنم.
ولی بهت قول میدم همه سعیمو بکنم که دیگه اذیت نشی. دیدم تا حالا چقدر خوشبختم کردی. انگار نه انگار یه تازه عروس اومده تو خونوادتون. حتی یه استقبال درستم ازم نکردی. فقط لاف خوشبخت کردن رو میزنی. چرا اینقدر زود اومدی؟ الان تازه ساعت 2. برای اینکه با مامانت لجبازی کنی و آبروشو با خاک یکسان کنی کل شب و وقت داشتی. سر فرصت می اومدی. بهتون گفته بودم به جز آیسان با کس دیگه ازدواج نمی کنم. با این کارایی که کردی خودت و من و آیسان و 3 تامونو به درد سر انداختی مامان. اگه حرفمو قبول میکردی میومدی با هم میرفتیم خونشون خواستگاری چی میشد؟ الان این حرفا رو نمیزدی. من انقدر گیر افتادم، آیسان انقدر تو درد سر افتاده، آخه چه کاریه؟ آیسان؟ این آخرین باری بود که اسم اون دختره رو میاری. از این به بعد تو این خونه اسم اون هم نشنوم. نه مامان، دیگه به جز این اسم هیچ کسی دیگه ای رو از زبونم نمیشه. باشه اسمشو بیار. اصلا برو بپرستش. دل تو و عقل تو بده دست اون دختره. ولی یه چیزی رو تو گوشت فرو کن. اگه قراره کسی پاشو تو این خونه به عنوان زنت بذاره، اون کس فقط نیلوه. شما یه بار دیدی چه آبرو ریزی شد. بازم سعی تو بکن. برام هیچ فرقی نداره. چرا فرق داشته باشه؟ واسه خاطر اون دختره بیشرف آبرو، محبت و جایگاه مادر تو زیر پات گذاشتی و برات مهم نیست. از وقتی سعادت رفته من شما 2 برادر رو تنهایی به دندون گرفتم و بزرگ کردم برای اینکه وقتی به اینجا رسیدی زلزل تو چشم مادرت نگاه کنی و باهاش سر جنگ برداری. یعنی این دستمزد یک مادر دست تنها ساره؟ جنگی ندارم که مامان. عاشقم. میدونم مادری که از بچگی به همه حرفام گوش داده بزرگترین آرزوی زندگیمو رد نمیکنه. آرزوها و رویاهاتو همشو بذار برای نیلو. به خدا قسم که یک لحظه رو هم برای برآوردن آرزوهات دست نمیدم. यार की गली में मर जाना इश्क है, पल में बना दे जो दीवाना इश्क है। यार की गली में मर जाना इश्क है, पल में बना दे जो दीवाना इश्क है। यार की गली में मर जाना इश्क है, पल में बना दे जो दीवाना इश्क है। यार की गली में मर जाना इश्क है, पल में बना दे जो दीवाना इश्क है।
الو آیسان چطوری؟ نیلو چرا به من زنگ زدی؟ چه بدی بهت کرده بودم که این کارو با هم کردی؟ باید به خدا جواب پس بدی. واسه چی جواب پس بدم؟ مگه بهت قولی دادم باهات حرفی زدم؟ این مشکلات همش به خاطر ذهن خودته. من هیچ تقصیری ندارم. شروین تو که میدونستی من از بچگیم فقط به تو فکر میکردم. همیشه عروس شده بودم و منتظر تو نشسته بودم و تو با یکی دیگه اومدی. با کلی امید عروس تو شده بودم. میدونی چقدر قصه خوردم. همه آرزوهم رو سرم هوار شد. چقدر عذاب بکشم. فکرشو کردی؟ ببین چی میگم نیلو. تو نه قبلا تو زندگیم بودی نه قرار آینده بیای. دیگه هم به هم زنگ نزن. کانال ما رو سابسکرایب کنید. حمایت شما به ما روحیه میده.